درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. امروز 17 فروردین ماه برابر با 6 آپریل 2025 هست. 17 فروردین 2584 شاهنشاهی کوروشی و این هم 49مین گزارش آپوزیتی که تقدیمتون میکنم. بیشتر این برنامه خیلی هم سعی میکنم کوتاه برگزار بشه، راجع به کنفرانس مطبوعاتی که 2 روز پیش مارکو روبیو در بروکسل داشت. این بروکسل هم محل برگزاری نشست‌های ناتو هست، همونطور که پارلمان اروپا هم اونجا هست و به هر حال و مارکو روبیو هم برای مثل اینکه نشستی در ناتو اونجا بوده و بعد در پایان اون نشست فکر میکنم از 2 تا 4 آپریل اونجا بود و فکر میکنم 4 آپریل هم بعد از این نشست هستش که یک کنفرانس مطبوعاتی خیلی کوتاه 20 دقیقه‌ای برگزار میشه، سرپایی تقریبا برگزار میشه و یعنی پشت پودیوم و اینام نیست و اونجا نکات مهمی مطرح میشه، سوالای مهمی مطرح میشه. خب میدونید 2 آپریل روزی بود که دونالد ترامپ اومد اون تعرفه ها رو اعلام کرد و یک جور انقلاب اقتصادی در دنیا و شاهدش باشیم. حالا خوب و بدش رو بعداً میفهمیم. من خودم معتقدم که خوب هست، خوشبین هستم با آینده و عده‌ای از کارشناسان اقتصادی هم معتقدن که این خوب نیست و بعضی از کارشناسان اقتصادی متخصصین هم معتقدن که اتفاقات خوبی پیش میاد. من نتیجه گیری منصفانم بین این دوتا به نظرم فکر میکنم که اتفاق خوبی باشه. حالا ما اصلا بگذاریم از اینا، بریم به سراغ صحبت‌های مارکو روبیو در این کنفرانس مطبوعاتی. خب سوال اولی هم که البته من دیگه صدای مارکو روبیو رو قطع کردم، فقط رو تصویری صحبت میکنم براتون. اولین سوالی که ازش شد راجع به سقوط اقتصاد بود که همونجا گفتش که نه، هیچ اقتصاد سقوط نکرده، بازار واکنش نشون داده. این واکنش بازاره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه قوانین عوض شده. یعنی مثلا یک کمپانی که قبلا داشته از چین جنس وارد میکرده و مالیاتی نمیداده، حالا باید مالیات اضافه بده. خب مسلما این کمپانی دچار بازارش به هم میریزه، یعنی سود و زیانش کم و زیاد میشه و مسلما ارزش سهامش بالا پایین میشه به خاطر این اتفاق. ولی بعد از یه مدتی بازار خودشو تطبیق میده با قوانین جدید و این طبیعیه. به هر حال این قوانین هم خیلی این قوانین هم گسترده است، فقط راجع به یک کشور و 2 کشور نیست، راجع به بیشتر کشورهای دنیا است و در ضمن آمریکا بزرگترین مصرف کننده دنیا است. شاید بزرگترین بازار دنیا در آمریکا بشه، یعنی فقط بازار آمریکا یک طرف و بازار اروپا و چند تا کشور دیگه رو هم دیگه یک طرف. اینقدر فرق بازار به هر حال فروش اجناس مختلف در آمریکا متفاوت هست، انقدر یعنی قوی تر هست نسبت به کشورهای دیگه. برای همین مهم هست وقتی که این تعرفه ها گذاشته میشه، یعنی تمام کشورهایی که داشتن به آمریکا جنس صادر میکردن که اجناسشون در آمریکا بفروشن، حالا دچار تنش شدن و این یعنی که باید اجاست بشن. به هر حال این سودی که میبردن بعد بخشش بابت تعرفه ها پرداخت بشه که خب تعرفه ها میره در خزانه ملی، به جیب شخصی نمیره ولی از جیب اشخاصی در میاد و این شده که یک میتونم بگم که یک موجی از جنگ روانی در سراسر دنیا به راه افتاده، بیشتر از طریق رسانه‌های مرجع و حتی اومدن تظاهرات گسترده‌ای رو برگزار کردن در نقاط مختلف دنیا برای اینکه بگن که چقدر این کار چقدر مثلا بد بود و این حرفا. در خود آمریکا در چندین شهر، شاید 7-8 تا شهر همزمان دیروز روز شنبه 5 آپریل تظاهرات برگزار شد. تظاهرات هم بعضیش هزاران نفر در شرکت کردن. من فقط یه نکته ای رو میخواستم خدمتتون عرض بکنم، مخصوصا بینندگان عزیزی که در آمریکا زندگی میکنن. ببینید در 4 سال گذشته هفته به هفته قیمت اجناس گرون شد. ما شاهد تورمی بودیم
که در تاریخ آمریکا شاید بی سابقه باشه، کم سابقه است. یعنی حداقل در این 20 سالی که 20 و چند سالی که من آمریکا هستم هیچ وقت همچین تورمی نداشتیم که به این سرعت قیمت‌ها افزایش پیدا بکنه و هیچ خبری حتی یه دونه تظاهرات یا تجمع اعتراضی برگزار نشد. نه رسانه‌ها راجبش حرفی زدن، نه به اصطلاح مردم، همینه که الان دارن تظاهرات میکنن، در تمام این 4 سال سکوت محض اختیار کرده بودن. و از اون طرف هم ولی از به خاطر کارهایی که این دوج انجام داده یا همون Department of Government Efficiency یا سازمان بهینه‌سازی یا وزارت بهینه‌سازی دولت انجام داده و اومده بسیاری از بودجه ها رو قطع کرده. خیلی از کارمندان دولت اخراج شدن، بوده 10 تا 20 هزار نفر فقط از وزارت بهداشت اخراج شدن، من جمله همسر دکتر فاچی که رئیس چندین آزمایشگاه مهم دولتی بود، ایشون هم اخراج شد. و اینها اتفاقات مهمی است. یا تمام این فاند هایی که قطع شد، خب یعنی یه عده زیادی بیکار شدن و اینها الان عصبانی هستن. مخصوصا فاند هایی که قطع شد باعث شد که یه تعداد زیادی از اتفاقا توی همین کنفرانس مطبوعاتی راجع به این فاند هم صحبت میشه، تا حدودی باعث شد که معترضین بیشتر بشن یا متنفرین از ترامپ دلیل محکمتری داشته باشن برای اینکه از این آدم متنفر باشن و از کارهایی که داره انجام میده از دولتش متنفر باشن. به هر حال این تظاهرات به نظر من یه مقداری ربط داره به اون. اگه فقط مسئله اقتصادی بود، ما بعد در این 4 سال گذشته هم شاهد اعتراضاتی بودیم، در صورتی که بعد از یعنی از 2 آپریل تا 5 آپریل اصلا هنوز قیمت چیزی عوض نشده، اتفاقی نیفتاده هنوز که حالا ما شاهد این تظاهرات بودیم. صحبتی که مارکو روبیه تو این کنفرانس مطبوعاتی داشت، یکی از نکاتی که مطرح کرد این بود که میگفتش که ببین ما الان بزرگترین بازار رو داریم و بزرگترین مصرف کننده دنیا هستیم، اما تولیدمون فقط ما داریم سرویس میدیم به دنیا. یعنی که ما داریم سرویس میفروشیم به دنیا، ما دیگه تولید نداریم، صادراتی نداریم. تنها چیزی که داریم صادر میکنیم سرویس هست، سرویس های مختلفی که داریم صادر میکنیم و این خوب نیست، این چیز خوبی نیست. این روند باید جلوش گرفته بشه. این بدترین کاری که میتونیم بکنیم اینه که بذاریم همینجوری بمونه، یعنی ما اصلا هیچ تولید کننده نباشیم و فقط مصرف کننده باشیم و حالا باید تولید رو برگردونیم به آمریکا. یکی از راههای برگردوندن تولید به آمریکا اینه که شما یه کاری بکنید که تولید در آمریکا به صرفه تر بشه، یعنی اجناسی که از بیرون میاد تعرفه داشته باشه، گرونتر هم بشه، بنابراین شما صرف کنید که در داخل تولید بکنی و این به نفع عموم مردم آمریکاست. به علاوه اینکه از نظر امنیت ملی هم اگه بخوایم بهش نگاه بکنید، امنیت اون کشوری که تولید کننده است و خودش تولیدات بیشتری داره بیشتره، امنیت اقتصادیش بیشتر هست و این به نظر من، یعنی من واقعا نمیفهمم که چرا یه عده‌ای از آمریکایی ها متوجه این موضوع نمیشن که اینی که ما الان تولید نداریم توی آمریکا چیز خوبی نیست برای آمریکا و مردم آمریکا. بگذاریم. سوال بعدی راجع به گرینلند بود که گفتن که خب شما چرا میخواین گرینلند رو ضمیمه آمریکا بکنین و مارکو روبیو هم گفتش که نه، ما گرینلند رو ضمیمه آمریکا نمیخوایم بکنیم. این تصمیم با مردم گرینلند هست. مردم گرینلند هم در ازن 59,000 نفر هستن. 59,000 یعنی 60,000 نفر هم نیستن. 59,000 نفر و سرزمینی که متعلق به این 59,000 نفر آدم هست تقریبا اندازه نصف اروپا است و این و پر از منابع مختلف خیلی استراتژیک هم هست. از نظر تقسیم بندی قاره‌ای هم جزء قاره آمریکا حساب میشه، گرینلند جزء اروپا حساب نمیشه. اما دانمارک اومده به خاطر نزدیکی فرهنگی که با مردمشون داشتن اومده به هر حال صاحب گرینلند شده و البته ایسلند هم به نوعی دانمارک فکر کنم پولش رو چاپ میکنی. خلاصه رابطه خیلی نزدیک اقتصادی هم با ایسلند دارن. یه جورایی صاحب ایسلند هم شما. ایسلند جمعیتش حدود 1 میلیون نفر فکر میکنم، ولی گرینلند 59,000 نفره. و حالا مارکو روبیو هم گفتش که خب اینو خود مردم گرینلند تعیین میکنن که میخوان، خودشون گفتن که میخوان از دیگه نمیخوان دانمارک تحت الحمایه دانمارک بشن
و اینو خودشون برای تعمین میکنن. اگر بخواین که ما بیایم، ما میایم، حتما ازشون ما حاضریم که گرینلند رو تحت حمایه آمریکا بکنیم. البته دونالد ترامپ به خاطر اهمیت استراتژیکی که اونجا داره از نظر کشتیرانی و البته منابع زیادی هم که داره، دنبال این هستش که گرینلند رو اضافه بکنه به آمریکا. خب مهم هست، مهم الان بسته به اون 59,000 نفری که در گرینلند هستن و گرینلند هم تقریبا تو قطب هست. یعنی شرایط زندگی در گرینلند آسون نیست، برای همینی که 59,000 نفر آدم فقط اونجا زندگی میکنن، برای اینکه جایی نیستش که بشه راحت توش زندگی کرد. اما خب منابع زیادی داره، اهمیتی استراتژیک داره اون سرزمین. سوال بعدی راجع به مذاکرات روسیه بود که گفتش که ببین ما داریم امتحان میکنیم ببینیم که اینا میخوان مذاکره کنن یا ما مذاکره میکنیم برای اینکه به صلح برسیم. و صلح هم یعنی اینکه کسی به کسی تیراندازی نکنه، آدمی کشته نشه، این یعنی صلح. در غیر این صورت ما نمیخوایم فقط مذاکره کنیم برای مذاکره، این بریم گفتگو کنیم که دو مرتبه گفتگوی بعدی رو انجام بدیم. نه، ما میخوایم گفتگو بکنیم تا به این نتیجه برسیم و برای این زمان بندی داریم. اگه توی اون زمان بندی به اون نتایجی که خواستیم رسیدیم، اگه نرسیدیم میفهمیم که اینا جدی نیستن و به اصطلاح پالیسیمونه یا اون استراتژیمونه عوض میکنیم. اون تمهیداتی که داریم، حتما برنامه‌های دیگه‌ای دارن، برنامه‌های دیگه‌شون اجرا میکنن. حالا اینی که تحریم‌های اقتصادی شدیدتر باشه، فشار بیشتری به هر دو بیارن برای اینکه بیان پای میز یعنی بیان و واقعا صلح بکنن، این قرارداد صلح واقعی رو امضا بکنن. فعلا صلح محدود هست، یعنی مثلا گفتن که فرض کنیم مثلا فلان مرکزهای همدیگر، مثلا مرکز انرژی رو نزنیم، مدرسه ها رو نزنیم، مثلا اینجوری همچین صحبتایش و توافقاتی شده. ولی خب گفتش که ما دنبال صلح هستیم. نه، این کافی نیست. فعلا اینو در همین جا نگه داشتیم ولی میریم به طرف صلح. سوال بعدی راجب این بود که چرا بعد اعضای ناتو پرداختشون رو به ناتو بیشتر کنن و این هم باز دو مرتبه یکی از سوالاتی بود که خبرنگاران اونجا از آقای روبیو پرسیدن و خیلی هم میتونم بگم خبرنگاران عصبانی اروپایی این سوال رو مطرح کردن که خب منظورتون چیه که میخواین اینو بیشتر بکنین. و گفتش که ببین کشورها باید بتونن از خودشون دفاع بکنن و باید یه نیروی نظامی داشته باشن و پول خرج کنن برای نیروی نظامیشون. ما داریم پول خرج میکنیم، ما آوردمون رو به ناتو کم نمی کنیم ولی بقیه هم باید آورده داشته باشن به ناتو، نمیشه همش ما بیاریم. و بنابراین باید کشورها خودشون هم از نظر نظامی تقویت بکنن. خب این یه جور استراتژی دونالد ترامپ، یعنی به جای اینکه جنگ بشه و سلاح مصرف بشه، نه، کشورها باید این سلاح رو بخرن. مثلا مخصوصا کشورهای اروپایی که ثروتمندم هستن بیان مثل عربستان و قطر و اینم امارات و اینا که الان اسلحه میخرن، اینا بیان اسلحه بخرن. اسلحه رو فعلا داره آمریکا تولید میکنه، یعنی کمپانی های آمریکایی تولید میکنن و این باعث میشه که اونا هم آروم بگیرن که نیازی نیست حتما جنگ بشه. این از این رو هم میشه سلاح فروخت. شاید حالا حدس منه، شاید به این دلیله که این مسئله مطرح شده و گفتن که خب ما میخوایم تا حد 5% این بیاد بالا. اجباری نیست ولی باید تا حد 5 هم نه، گفتش که باید تا 5% ایدئاله. بعد تا 5% هر کدوم منزه 5% آورده داشته باشن توی ناتو. و خلاصه این هم یکی دیگه از اون سوالات بود که به نظر من مهم بود، موضوعاتی مهمی بود. سوال بعدی راجع به کمک های بشردوستانه بود. البته مارکو روبیو چند بار گفتش که من خوشبینم برای اینکه به صلح برسیم در روسیه و اوکراین. گفت ولی فعلا داریم امتحانشون میکنیم ببینیم چقدر جدی هستن. ما طبق زمان بندی میریم جلو، یعنی در یه زمان مشخصی باید برسیم به یه نتایج مشخصی و اگه نرسیم کارامون اون استراتژیمون رو عوض میکنیم. در مورد کمک های بشردوستانه
گفتش که بله ما کمک‌های بشردوستانه آمریکا میکنه، ولی خب بقیه کشورها چرا نمیکنن؟ بقیه مثلا چین هم کشور ثروتمندیه، هندوستان هم کشور ثروتمندیه، حالا اصلا اسم اروپایی‌ها رو نبود. گفت خب بقیه هم باید کمک بشردوستانه داشته باشن، نمیشه فقط آمریکا کمک بشردوستانه بکنه که. درسته ما ثروتمندترین کشور دنیا هستیم، ولی ما دولت دنیا نیستیم، ما دولت آمریکا هستیم. ما کمک بشردوستانه رو میکنیم، ولی بقیه کشوران باید سهمشون رو بدن، بعد اونا هم کمک های بشردوستانه بکنن. و بعد سوال بعدی راجع به این بود که یه سری از متخصصین و کارشناسا گفتن که نمیدونم این مثلا انتقاد کردن به همین کارهایی که مثل همین تعرفه ها یا مثل قطع کردن USAID و اینجور چیزا. گفتش که ببین اینا متخصص نیستن، اینا اولا یه صنعتی هست به اسم صنعت NGO، صنعت مؤسسات غیر انتفاعی که صدها میلیون دلار، میلیاردها دلار دارن از آمریکا پول میگیرن و هم از مالیات دهندگان آمریکا، از که مالیات دهندگان مردم مالیات دهنده آمریکا دارن پول میگیرن، پولشون از اونجا میاد و بر علیه دولت آمریکا هم حرف میزنن یا میان نظر کارشناسانه میدن. گفت اینا متخصص نیستن. اینا خب ما البته خودمون به عنوان ایرانی با این موضوع آشنا هستیم دیگه، متخصصانی که در رسانه‌های مختلف فارسی زبان ثابت هم هستن، یه مثلا 15 نفر هستن، 20 نفر هستن که دائما در رسانه‌های مختلف دارن میچرخن و جالبه بدونین که بابت هر بار حضورشون یه معنویاتی هم دریافت میکنن و عکس بیشتر وقتا هم نظریاتشون یا حدسیاتشون غلط از آب در اومده، پیش بینی هاشون غلط از آب در اومده، تحلیل های غلطی هم ارائه دادن، نشون دادن که واقعا تخصص اون کار هم ندارن، خیلی هاشون اینجوری بودن. و اینی که مثلا در زمینه اقتصاد فقط مثلا این 5 نفر بعد میتونن یه نظر بدن، این نظر بدن، نظرشون هم مثل هم دیگه است. خب این یعنی میخوام بگم ما در رسانه‌های فارسی داریم، تو رسانه‌های غیر فارسی هم همینه قضیه، در یه حال ابعاد بزرگتر، ولی همینه. برای همین دیگه لازم نیست بهشون بگیم متخصص. یعنی نکته‌ای که مارکو روبیو روش دست گذاشت نکته جالبی بود. و اینکه گفتش که صنعت NGO، صنعت مؤسسات غیر انتفاعی، یا گفت نمیشه که ما بیایم 100 میلیون دلار مثلا به این مؤسسه بدیم و اون مؤسسه 90 میلیون دلار این پولو صرف به اصطلاح ادمنستریشن مدیریت سیستم مدیریتیش کنه، 10 میلیونش هم برسه مردم. نه، ما دیگه این کارو نمی‌کنیم که 100 میلیون بدیم 10 میلیونش برسه مردم. به خاطر اینکه این همون فساد اینجاست که تو این 90% این پولی که مثلا تازه اگر برسه به مردم، اگر قرار این کمک‌های بشردوستانه برسه به مردم، 90%ش داره سهم این به اصطلاح دفتر و دستک این مؤسسات داره میشه که در حقیقت حقوق‌های آنچنانی نجومی به خودشون میدن و این پول‌ها اینجوری میره. برای همینی که الان همشون عصبانی و ناراحتن از اینکه چرا این بودجه قطع شده، ولی در حقیقت این بودجه داره ویست میشه، داره هدر میره، به هدر داده میشه. این هم موضوع جالبی بود. و در مورد باز دو مرتبه که از همین هوشیاریایی که میکنن رسانه‌ها راجع به این که آیا الان مردم میترسن که شما میرین تو تلفن‌های مردم چک میکنین اگه کسی به دونالد ترامپ انتقاد کرده یا راجع به مثلا از حماس دفاع کرده، شما الان ویزاشو کنسل میکنین، باطل میکنین. گفت نه، ما ویزای کسی رو باطل نمیکنیم. ولی کسی که بهش ویزا میدیم بهش ویزا ندادیم که بیاد اینجا، بیاد به ما بگه که ما راجع به حماس باید چیکار کنیم چیکار نکنیم، بیاد اینجا تظاهرات ترتیب بده که ضد سیاست‌های دولت ما بخواد فعالیت بکنه. نه، ما برای این بهش ویزا ندادیم. ما بهش ویزا دادیم بره دانشگاه درسشو بخونه، یا بیاد تجارت بکنه، یا بیاد چون مثلا ویزیت بکنه بگرده آمریکا. ما ویزا ندادیم بهش که بیاد اینجا تظاهرات ترتیب بده. مسلمان پیدا بکنیم برشون میگردیم. خیلی محکم روی اینم وایساد. و در مورد ایران هم گفتش که در مورد ایران و حوثی‌ها گفتش که این حوثی‌ها داشتن این کشتی هایی که از همین باب المندب رد میشدن، از اون تنگه رد میشدن میزدن. آمار دادن 100 چقدر کشتی رو زدن، کشتی تجاری رو زدن، چندین حمله به بیش از 100 بار به کشتی‌های نظامی آمریکا حمله کردن. و این کشتی‌های تجاری که از اونجا رد میشن، این 100 خورده کشتی که مورد حمله حوثی‌ها قرار گرفتن، مال آمریکا نبودن، مال همه دنیا بودن و همه به نفع ما این کار برای همه مردم دنیا کردیم، به نفع همه مردم دنیا شد. و الان دیگه اونا
به اصطلاح این تواناییشون از دست دادن. در مورد ایران هم گفتش که هیچ کشوری در دنیا نمیخواد که ایران به تکنولوژی هسته‌ای دست پیدا بکنه یا صاحب مثلا تسلیحات هسته‌ای بشه. هیچ کشوری علاقه به این موضوع نداره و مهمی تا وقتی که دونالد ترامپ توی کاخ سفید هست ایران به بمب هسته‌ای نمیتونه برسه، ما نمیذاریم که برسه. و در ضمن دیدم که این ور تو خود رسانه‌های فارسی زبان دارن میگن که مذاکره غیر مستقیم. تا اونجایی که من دیدم یا من برداشت کردم حداقل از نحوه رفتار این دولت ترامپ، من خیلی خیلی بعید میدونم که دولت ترامپ در این دام بیفته و برن مثلا مذاکره غیر مستقیم کنن که 2 مرتبه بتونن فرار کنن، جمهوری اسلامی بتونه فرار کنه از گردن نهادن به خواسته های به اینکه واقعا دولت ایران و دولت آمریکا دوست بشن با هم و این دشمنی تموم بشه. نه، مذاکره باید مستقیم بشه. من بعید میدونم که زیر بار مذاکره غیر مستقیم بره دونالد ترامپ. الان هم دست بالا رو داره، میتونه فشارها رو به جمهوری اسلامی بیشتر کنه تا جمهوری اسلامی کاملا تسلیم بشه و بیاد دیگه این دشمن بازی و پرچم سوزوندن اینا تموم شه. به نظر من اون راه میره تا اینکه در نهایت سفارت آمریکا در ایران باز بشه و این یه اتفاق بزرگ است. حالا اسمشو بذارین جمهوری اسلامی، ولی این حکومت تضعیف میشه به شدت بعد از اینکه این اتفاق، یعنی این باز شدن سفارت آمریکا در ایران یعنی که آزادی مدنی هم به شکل چشمگیری افزایش پیدا خواهد کرد، چون مجبورن به یک سری از قوانین بین‌المللی تن بدن و در ضمن اقتصاد بعد آزادتر بشه دیگه. این انحصارها از دست این آخوندها و پامنبری‌هاشون در میاد، تمام این رانتخوری‌ها تموم میشه و سیستم باید عوض شه کلا. حالا اسمش هر چی می‌خوایم بذاریم، جمهوری بذاریم، پادشاهی بذاریم، هر چی می‌خوایم بذاریم، ولی این سیستم باید عوض شه. جمهوری اسلامی نمیتونه بمونه به این شکلی که الان داره ادامه میده. حتی اگر واقعا برن با ترامپ هم دست بدن و بتونن خودشون نگه دارن، دیگه این جمهوری اسلامی نیستن. به هر حال این هم به نظرم جالب بود، موضوع جالبی بود. یعنی این مسئله‌ای که اینا دنبال مذاکره غیر مستقیم هستن بعید میدونم بهش برسن. یکی از موضوعات جالب دیگه‌ای که خیلی کوتاه بهش اشاره میکنم ماجرای دعوای رسانه‌ای هستش که بین خانم کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید و خانم ووپی گلدمن و البته یک برنامه هست به اسم برنامه ویو در شبکه ABC. خیلی هم برنامه پرمخاطبی بوده، صبح‌ها برگزار میشد و اونجا خیلی انتقادات شدیدی به خانم کارولین لویت شده میکردن و خیلی مسخرش میکردن که این به خاطر خوشگلیش رفته تو کاخ سفید از این حرفا و اونم رفته یک شکایت. البته این عکسی که میبینین که خانم ووپی گلدمن توی لباس زندانی هست این فتوشاپ هست، ولی فکر میکنم که این عکس واقعی باشه از مراسم چون دادگاهش برگزار شده. حالا برخی از کسانی که دارن این اخبار رو دنبال میکنن فکر میکنن که در نهایت خانم گلدمن مجبور میشه که یک عذرخواهی عمومی بکنه از خانم لویت، به علاوه اینکه یه مقدار زیادی بعد خسارت از جیبش خسارت مالی باید پرداخت کنه. این البته ثروتمند هستن، میلیون‌ها دلار ثروت دارن، ولی مثلا یک جریمه سنگین مالی هم خواهد شد به خاطر اون شکایت‌ها، به خاطر اون شکایتی که خانم لویت کرده و در ضمن اون شو ویو هم فکر می‌کنم حدس میزنن که کنسل میشه کلا و جمع میشه دیگه. و این هم در ادامه اون جنگ رسانه‌ای که در جریان بود، یکی از اون سدهایی که جلوی، یعنی میتونم بگم جبهه خط اول جنگ مسئله رسانه بود که خب این هم داره مغلوبه میشه به ضرر دیپ استیت یا دولت در سایه که داشتن مدام حمله میکردن به ترامپ و ادمنستریشنش از دولت قبلی تا این دولت بعدیش که اومد. یعنی دور اول، دور دوم هم که به هر حال شکست خورد، این دور دومی که الان وارد کاخ سفید شده، در این
3 ماه خیلی اتفاق افتاده و این هم به نظر من برای ثبت در تاریخ مهم بود که بیان بشه. سپاسگزارم از توجهتون. تا دیداری بعد، بدرود.